سلام، مستر سیگنال هستم. به دوره X3 و چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدید. این جلسه‌ایه که خیلی منتظرش بودن و نمیتونم بگم مهمترین جلسه، چون همه جلسات ما مهمه و همه قسمت ها نکته هایی داخلش هست که نکات طلایی هستند. کیفیت معاملاتتون رو از زمین تا آسمون میتونن تغییر بدن و برای رشد حساب و موفقیت در ترید بهشون نیاز دارید. بهتون آموزش میدم چجوری میتونید درآمد از تریدتون رو تا 3 برابر افزایش بدید. کاملا اصولی و خیلی ساده، یک فرمول داره، بحث ریاضیه و شما میتونید این کار رو انجام بدید. همراه من باشید. این جلسه فوق العاده است. مهمترین مسئله که ما باهاش کار داریم برای افزایش 3 برابری درآمدمون اینه که اول به اون سود مستمره رسیده باشیم. همونطور که داخل تصویر می‌بینید من نوشتم سود مستمر با مدیریت سرمایه استاتیک، همون رشد حساب با ریسک ثابته. همون که گفتم ساده ترین حالت ممکنه و پیچیدگی نداره. باید اوایل کار ما با ریسک ثابت کار کنیم و حسابمون رو اونجوری رشد بدیم، سود مستمره رو با اون تکنیک بریم جلو. پس این جلسه، این مبحث به درد بچه‌هایی میخوره که حالا فرق نداره دوره منو دیدن یا دوره شخص دیگر رو دیدن، به سود مستمر رسیدن، تونستن حساب رشد بدن، حالا میخوان درآمدشون رو 3 برابر کنن. چجوری میتونن این کار رو انجام بدن؟ یه تکنیک هست، من گذاشتم اسمشو تکنیک 311 و تو اسلاید بعدی بهتون کاملا توضیح میدم که این تکنیک 311 چجوری کار میکنه. یک تکنیک مدیریت سرمایه است که از تکنیک PMM اومده که قبلا داخل اینستاگرام راجبش توضیح مختصری دادم. تکنیک PMM و تکنیک 311 یه دونه از تکنیک های PMM که بسیار قوی، بسیار کاربردی، هم برای دانشجوی خودم استفاده کردم، هم خودم ازش استفاده میکنم. فوق العاده است. اما همونطور که میبینید داخل تصویر نوشتم مدیریت سرمایه داینامیک یا همون مدیریت سرمایه متغیر. مدیریت سرمایه متغیری که میخوایم کار کنیم همین تکنیک 311 که به ما کمک میکنه بتونیم حسابمون رو میشه گفت یه جورایی انفجاری رشد بدیم. یعنی اگر استیتمنت حسابمون رو بخوایم ببینیم، یه تیکه هایی رو، یه گپ های صعودی میتونیم داخل استیتمنتمون داشته باشیم و درآمد و رشد حسابمون رو بیشتر میکنه. میتونیم یه جهش خیلی خوبی داشته باشیم. فقط باید به این نکته دقت کنیم که پیش نیاز این جلسه، این تکنیک اینه که ما به اون سود مستمر رسیده باشیم. اگر نرسیدین، جلسات قبلی من بهتون توضیح دادم که با چی کار کنیم به سود مستمر برسیم و بتونیم حسابمون رو رشد بدیم. اگر به سود مستمر رسیدین، همراه من باشید. داخل اسلاید بعدی بهتون کاملا توضیح بدم. همونطور که داخل تصویر میبینید این اسلاید مربوط به تکنیک 311 و یک فرمول میتونم بهتون بگم ریاضی ساده است. یه دو تا چارتای ساده است، اما رو پلن معاملاتی این اجرا شده و تست شده است. میدونم که شما با این تکنیک کمترین فشار روانی رو تجربه میکنید و رشد حساب براتون راحت‌تر اتفاق میفته و میتونید تا 3 برابر بیشتر روی حسابتون ریسک کنید که میشه درآمدتون 3 برابر. یعنی ما هر عددی رو داشته باشیم تا 3 برابر بیشتر میتونیم سود بگیریم. اگر قرار $10 سود بگیریم $30 سود میگیریم. اگر قرار $100 سود بگیریم $300 سود میگیریم. و این همون چیزیه که خیلی‌ها بهش نیاز دارن به دلیل نداشتن سرمایه یا نه میخوان حسابشون رو بهتر رشد بدن. فقط لطفاً چیزی که بهتون میگم رو دقت کنید و گوش بدید. داخل این اسلاید من یه سری اما و اگر نوشتم، یه سری شروط گذاشتم، یه سری اتفاق میفته. باید دقیقاً طبق این پیش بریم، چون بحث دو تا چارت هاست و اگر درست پیش نریم نتیجه خوبی هم نمیگیریم، نمیشه دستکاریش کرد. باید دقیقاً همین جوری پیش بریم و اگر طبق همین پیش بریم میتونیم اون رشد حسابه رو و افزایش درآمد 3 برابری رو تجربه کنیم و نمونهش رو شما میتونید داخل پیج اینستای من هایلایت رشد حساب که روی حساب فارکس داشتم و پی&ال کریپتوم رو ببینید. قشنگ داخل اون استیتمنت مشخص این رفتار و کاری که انجامش دادم جلوی خودتون به صورت لایو و دیدید و هایلایت شده.
پس شما هم میتونید انجام بدید، فقط باید این فرمولو دقیقاً طبق چیزی که براتون نوشتم اجرا کنید. تکنیک 3-1-1 به ما میگه که اگر برای هر معامله 0.5% ریسک داریم، به عنوان مثال من نوشتم 0.5%، ممکنه یه نفر 1% باشه، 0.2 باشه، 3% باشه، 5% باشه، من نمیدونم. هر شخصی برای خودش. اگر مثاله برای هر معامله 0.5% ریسک در نظر گرفته باشیم، فقط حواستون باشه باید این تناسبا رو رعایت کنید. و اگر برای هر معامله 0.5% ریسک در نظر گرفته باشیم، بعد از 3% رشد حساب، اگر 0.5% باشه بعد از 3% رشد حساب مجاز به معامله، 2 معامله پشت سر هم با ریسک 1% است. یعنی نیممون شده 1% و 2 معامله پشت سر هم اجازه داریم با ریسک 1% ترید داشته باشیم. شما باید اینو عددش رو تغییر بدین. یعنی اگر معاملتون 1% بوده، اینجا باید بشه 2%، یعنی 2 معامله 2% ریسک کنید و این متغیره. پس این عددا رو خودتون جابجا کنید. فقط این مثال رو داشته باشید و روی حساب خودتون نسبت به درصد ریسکتون جابجا کنید. حالا میرسیم به اینجا، میگیم اگر برآیند 2 معامله با ریسک 1%، اون ریسک 1% که انجام دادیم و 2 معامله پشت سر هم، اگر برآیندش مثبت بود، باید 2 معامله بعدی رو، دقت کنید، 2 معامله بعدی رو مجدد برگردیم با ریسک 0.5% انجام بدیم و معامله سوم رو با ریسک 1%. چرا این کار رو ما انجام میدیم؟ به خاطر اینه که اون 2 معامله‌ای که سود گرفتیم با ریسک 1% رو از دست ندیم و بتونیم رو اون ریسک کنیم، اونو حفظش کنیم و رو معامله سوم میایم دوباره 1% ریسک میکنیم. گرفتی چی شد؟ اگر متوجه نشدی استاپ کن، برو عقب، دوباره ببین و اینا رو رو کاغذ بنویس. خیلی این ویدیو مهمه، خیلی خیلی مهمه. همونطور که میبینید داخل پرانتزم نوشتم این روند باید تکرار بشه بعد از هر 3% رشد حساب. یعنی ما هر 3% رشد حساب که داریم، این تکنیک رو هی تکرار میکنیم. یهو شما به خودتون میاین میبینین مثلا قرار بوده 10% حسابتون رشد بدین، 30% رشد دادید، 40% رشد دادید. به عنوان مثال دارم میگم. ممکنه 5% قرار باشه رشد بدین، یهو میبینین 15% رشد دادین، 20% رشد دادین. و این تکنیک هر 3% باید اجرا بشه. نمیتونید بالا پایینش کنید. هر 3% و این 3% نسبت به اون ریسک 0.5% طراحی شده. اگر شما 1% دارید ریسک میکنید، این 3% باید تغییر کنه. تناسبا رو حواستون باشه. اما نکته بسیار بسیار مهم، یه مثال هست میگن اومدیم و خروس نخوند و اون چیزی که فکر میکردیم نشد. چه اتفاقی میفته؟ نکته، اگر 2 معامله پشت سر هممون که قرار بود با ریسک 1% انجام بدیم استاپ خورد یا برآیندش سود نبود، باید به روند قبلی که ریسک 0.5% برگردیم. اینجا شاید براتون سوال پیش بیاد، بگین خب اون موقع که سود کردیم هم برگشتیم به ریسک 0.5%. اما اینجا یه فرقی داره. اونجا 2 معامله رو با ریسک 0.5% رفتیم و معامله سوم رو با ریسک 1% رفتیم. اما اینجا برمیگردیم به ریسک 0.5% تا زمانی که دوباره حسابمون 3% رشد کنه. برمیگردیم به همون ریسک 0.5% تا زمانی که حسابمون 3% رشد کنه و مجدد این تکنیک رو تکرار میکنیم. بازم استاپ خوردیم، بازم باید همین فرمول رو اجرا کنیم. قرار نیست تغییرش بدیم. حالا یه مثال براتون آوردم، اون کادر سبز رنگ پایین رو دارید میبینید. مجموع 6 معامله با ریسک 0.5%. مثال دیگه، فکر میکنیم 6 تا معامله داشتیم با ریسک 0.5%. شده 3% رشد حساب. الان 3% رشد حساب رو داریم. الان مجازیم که 2 معامله پشت سر هم با ریسک 1% انجام بدیم. اگر تارگت شد و برآیندش مثبت بود، 2 معامله بعدی رو با ریسک 0.5% میریم و معامله سوم رو با ریسک 1%. دقیقاً طبق همون فرمولی که داشتیم. 2 تاش رو 0.5% میریم و معامله سوم رو 1%. و مجدد دوباره همین فرمول تکرار میشه. اگر 2 معاملمون استاپ خورد، برآیندش منفی بود، برمیگردیم به ریسک 0.5% خودمون تا مجدد حسابمون 3% رشد پیدا کنه و بعد از رشد 3% حساب مجددا این فرمول رو تکرار میکنیم و این چرخه ادامه داره.
این بازی پوله، این چیزیه که حساب رشد میده. شما باید این بازی پوله رو یاد بگیرین و تکنیک 311 که الان بهتون آموزش دادم یکی از اون تکنیک های بازی پوله که شما میتونید حسابتون رو رشد بدید و درآمدتون از ترید رو ببرید بالاتر. هر سرمایه‌ای که دارید، مخصوصا بچه‌ای که سرمایه کوچیک دارن و دغدغه سرمایه دارن، اینجوری میتونید درآمدتون از ترید رو افزایش بدید. همه داستان همین بود، یعنی همینقدر ساده، 2 تا 4 تا و قابل انجام، یعنی کار پیچیده و سختی نیست و میدونم که میتونید از پسش بر بیاد. این مطالب رو شما نمیدونستید، نداشتید که انجام بدید و الان این مطالب رو دارید. فقط کاری که باید بکنید این قسمت رو چند بار ببینید، روی دفتر بنویسید و عددها رو جاگذاری کنید با اون مدیریت سرمایه‌ای که خودتون دارید، اون سرمایه‌ای که خودتون دارید، اون مقدار ریسکی که انجام میدید، اینا رو بیاید جایگذاری کنید و اول رو کاغذ انجام بدید، ببینید نتیجهش چیه، چه اتفاقی قرار بیفته و بعد روی حسابتون انجام بدید. شک نکنید نتیجه میگیرید، شک نکنید حساب رشد میدید، خیلی راحت حساب رشد میدید. یعنی پلن معاملاتیتون رو شما دارید، استراتژیتون رو دارید، بهتون گفتم با چی کار کنید، به سود مستمرم رسید. حالا با این تکنیک حسابتون رو به صورت یک جهش خیلی خوب رشد میدید، درآمدتون رو افزایش میدید. یادتون نره این یکی از تکنیکایی که خودم استفاده میکنم و واقعا خوبه، واقعا خوبه و به خاطر همین دارم باهاتون به اشتراک میذارم و میدونم بهتون کمک میکنم. امیدوارم که تونسته باشم به ساده ترین شکل ممکن بیان کنم و مطلب رو گرفته باشید. حتما برای من کامنت بذارید بعد از اینکه تست کردید، انجامش بدید و بعد برای من کامنت بذارید ببینم چطوری تونستید حسابتون رشد بدید، چه نتیجه‌ای گرفتید، خوب یا بد. هر چیزی که بودو برای من بنویسید، من حتما میبینم و دوست دارم نتیجه این کارو ببینم، چون خودم و دانشجوام استفاده کردیم. دوست دارم تعداد افراد بیشتری استفاده کنن و بازخوردش رو ببینیم در تعداد بالا، ببینیم بچه چه نتیجه گرفتن. من میدونم اگر دقیقاً همین رو اجرا کنید، چون بحث 2 تا 4 تاست و بحث ریاضیه، نتیجهش رو میبینید و حسابتون رشد پیدا میکنه و اصلا ترید کردن براتون خیلی شیرین تر میشه، خیلی راحت تر میشه و طبیعتا نتیجه بهتری هم میگیرید. مرسی که تا اینجا همراه من بودید، دوره ایکس-3 رو دیدید. جلسه بعدی، قسمت بعدی، استراتژی شخصی خودم رو میخوام بهتون آموزش بدم. منتظر این قسمت باشید چون خیلی ها منتظرش بودن و دیگه وقتش رسیده که استراتژی شخصی خودم که 90% معاملاتم با این استراتژی و بهتون سیگنال میدم رو بهتون آموزش بدم به صورت کامل و فوق العاده است. یعنی خودم که این جلسه رو خیلی دوست دارم و قسمت بعدی مربوط به استراتژی شخصی خودمه، استراتژی F25 و خیلی هم ساده است. یعنی اصلا باورتون نمیشه داخل یک ویدیو چجوری میتونید شما این استراتژی رو آموزش ببینید و چه نتیجه فوق العاده ای بگیرید. مرسی همراه من بودید. از دوره ایکس-3 از چنل ما و از من حمایت کنید. حمایت شما لایک و کامنتاتونه برای اینکه بتونیم مطالب به افراد بیشتری نشون بدیم و بهشون بتونیم کمک کنیم. این مطالب قطعا تجربیات من بوده، قطعا چیزاییه که به دردتون میخوره و چیزاییه که برای افراد مخصوصا تازه کار خیلی میتونه کاربردی باشه و هدف ما هم اینه که این مطالب رو بتونیم به خوبی ارائه بدیم و شما استفاده کنید. مرسی همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.